با سلام، قرار هست یکی از مدل‌های معروف هوش مصنوعی روی سیستم خودمون نصب بکنیم و به صورت لوکال هاست اجراش در بیاریم و باشه پروژه حرفه‌ای چت بات هوش مصنوعی اما اختصاصی بدون نیاز به اینترنت برای خودمون اجرا بکنیم. با من همراه باشید. خب سلام دوستان، وقتتون بخیر. تو این آموزش میخوام برم سراغ یک مدل هوش مصنوعی خیلی خوب، اما میخوام روی سیستم خودم هوش مصنوعی رو دانلود بکنم و بدون نیاز به اینترنت و API بیان از اون هوش مصنوعی بهره ببرم، باشد بکنم و برای پروژه اختصاصی خودم ازش استفاده بکنم. همونجور که میدونید مدل های هوش مصنوعی مختلفی وجود داره، از جمله چت جی پی تی، دیپسیک، لاما، کوین، جمینای و غیره که خودتون خیلی بهتر از من این مدل ها رو میشناسید. تا الان به عنوان یک پروژه کاری که میکردیم این بوده که میرفتیم API میگرفتیم از هوش مصنوعی که کارمون راحت تر باشه، بتونیم با هوش مصنوعی هم کار بکنیم روی دیتاهای اختصاصی یا روی هر چیزی که خودمون مد نظرمون بود. الان میخوایم یه گام حرفه‌ای تر برداریم برای این کار. بنابراین میایم یک مدل هوش مصنوعی که از مدل های معروف جهان هستن یک رو انتخاب میکنیم، اون رو دانلود میکنیم روی سیستم خودمون و میخوایم از سخت افزار خودمون برای اون سیستم استفاده بکنیم و باش چت بکنیم. خب دیگه این روش میتونه از خیلی لحاظا بهتر باشه. برای این کار من میرم سراغ مدل جماع تیری که جدیدترین مدل جمینای هست. مدل خیلی قوی هست، با این هدف هم طراحی شده که بیاد با کمترین حجم و با کمترین پردازش ممکن CPU بیاد جنریت تکست برای شما انجام بده، اون متن رو تولید بکنه و به خواستهای شما جواب بده. این مدل خیلی خوبی هست و ما میخوایم رو همینم کار بکنیم، پس با ما همراه باشید. توی مرحله بعدی کاری که باید بکنیم اینه که برای یک کار با هوش مصنوعی ها ما حتما نیاز به یک واسطه ای داریم. ما به صورت مستقیم نمیتونیم با هوش مصنوعی کار بکنیم. دو تا مسیر بهتون معرفی میکنم، در واقع دو تا پلتفرمم. نصبشون کار سختی نیست و فضای سنگینی هم نیاز نداره. حداقل یکیشو که مطمئنم. یکی داکر هست. برای اکثریت پروژه‌های هوش مصنوعی معمولا داکر خیلی کاربرد داره. میتونه روی سیستمتون اگه نصب بشه خیلی جاها به دردتون خواهد خورد. اما من توی آموزش میخوام با اولاما کار بکنم که از نظر خودم هم راحت تره، هم مشکلی برای اجراش حداقل نداریم اکثریت ماها. میرم سراغ اولاما. پس انتخاب ما شد اولاما بین این دو مورد. میرم توی سایت اولاما. اول میرم توی قسمت دانلودش. با توجه به سیستم عاملتون میتونید نصب بکنید. من میذارم دانلود فور ویندوز. دانلود که شد بلافاصله نصبش میکنم و هیچ نکته خاصی هم برای نصبش نداره. حالا من چون نصب کردم دیگه وارد فرآیند نصبش نمیشم. بعد از اینکه نصب شد، برای اینکه مطمئن بشیم میرم توی کامند ویندو CMD رو میزنم، اولاما رو سرچ میکنم. بله، اگر این پنجره برای شما ظاهر، این دیتیل ها برای شما اومد، یعنی که هیچ مشکلی برای نصبش نداشتین و سیستم هم میتونه اون رو بخونه. بریم توی سایت مجدد، توی سایت اولاما، توی قسمت مدلز رو اگر کلیک بکنید وارد این صفحه میشید. توی این صفحه مدل های مختلف هوش مصنوعی هست. تمام این مدل هایی که توی این صفحه میبینید همه رایگان قابلیت دانلود رو دارن، یعنی هر کدوم شو خواستین میتونید دانلود بکنید، هیچ مشکلی هم نیست. خب اینجا مدل دیپسیک رو میبینید، جماعتری رو میبینید، کوین رو میبینید، لاما رو میبینید. اینا جز مدل های معروف قدرتمند هوش مصنوعی هستن. بعد گزینه‌هایی که زیرشون میبینید نوشته 1B، 4B، 12B یا هر چیز دیگه‌ای که میبینید، اینا تعداد پارامترهایی هستن که روشون ترین شدن. قاعدتا اون که تعدادش بیشتره روی دیتاهای خیلی قوی‌تری ترین شده و توی پاسخگویی هم قوی‌تر عمل خواهد کرد قاعدتا. البته این به این معنی نیست که کمترین مقدارش ضعیف باشه، مثلا 1 میلیونش به این دلیل نیست که ضعیف باشه، نه، همون هم خیلی خوبه، اما مدل های قوی ترش هم خب وجود داره. حالا با توجه به سخت افزارتون میتونید اونها رو دانلود بکنید. من 1 میلیون رو انتخاب کردم. اول که میرم توی جماعتری، صبر کنم صفحش باز بشه. اینجا مشخصات مدل هایی که خودشون معرفی کردن رو میبینید، سایزش رو هم جلوش نوشته. من جماعتری 1 بیلیون رو انتخاب میکنم.
815 مگابایت. اینپوتش تکسه، یعنی میتونه تکست رو پردازش کنه. مدل های دیگه ایمیج هم داره. من فعلا همین کارم رو راه میندازه، میخوام پردازش متن انجام بدم. ایمیج رو فعلا نمیخوام. میرم قسمت پایین. بله اینجا یک دستوری نوشته، این دستور رو کپی کنید. اولاما ران جمایتری 1 بیلیون. میرم توی کامن ویندو مجدد همینجا پیستش میکنم. یعنی به این راحتی شما میتونید مدل رو شروع کنید به دانلود کردن. شما برای بار اولی که این دستور رو بزنید شروع میکنه دانلود کردن تا این 815 مگابایت کلش رو باید دانلود بکنه. دانلود که تموم شد میتونید ازش استفاده بکنید. حالا من چون دانلودش کردم یک بار، خب با این دستور که بزنم وارد قسمت چتش میشم. الان خیلی راحت میتونم چت بکنم. اگر بزنم های، بله با همین سرعت که میبینید داره چت میکنه و بهتون پیام میده. من روی سیستم قبلیم که تستش کردم همینو نیم ساعت طول میکشید همین جواب های رو بده. الان مدل خیلی سبکتره و خیلی بهتره. در ضمن توجه داشته باشید که داره از سی پی یو سیستم شما استفاده میکنه برای این کار. شما زمانی که ای پی آی میگرفتید خب از سی پی یو شرکت مبدأ داشتید استفاده میکرده. این دیگه روی لوکال شماست. تا اینجا رو داشته باشید. ما تا اینجا رسیدیم به این که مدل رو دانلود کردیم و باش میتونیم اینجا چت بکنیم. حالا هر پیامی هم خواستید میتونید بهش بدید. خب دوستان از اینجا به بعد از اونجایی که میخوایم یک کار حرفه‌ای رو انجام بدیم، بنابراین لاجرم نیاز هست که برنامه‌نویسی رو اینجا شروع بکنیم و کار بکنیم. زبانی که میخوایم برای این برنامه‌نویسی استفاده کنیم زبان پایتون هست و محیطی که میخوایم کار بکنیم محیط پایچارم هست. در هر صورت اگر آشناییتی با این زبان ندارید هیچ مشکلی نیست. من کدها رو در انتهای ویدیو بهتون خواهم گفت کجا در اختیارتون قرار خواهم داد. این رو روی هر IDE که روی سیستمتون نصب دارید میتونید پیستش کنید و بلافاصله رام بگیرید حتی اگر بلد نباشید. خب اینجا وارد پایچار میشیم برای برنامه‌نویسی کردن. بازترش بکنم. بعدی نیو میزنم، یه فایل پایتون جدید میسازم تحت عنوان app.py. خب اینجا شروع میکنیم به کد نویسی کردن. اول یه استریملیتی میخوام، میگم ایمپورت استریملیت برای نمایش یه صفحه از وب که میخوام خروجی هوش مصنوعی ببینم. بعد ریکوست رو ایمپورت میکنم، میخوام یه درخواستی بزنم به سمت اون مدل هوش مصنوعی که روی هاست داخلیم. خب برای این کار باید این دوتا رو نصب بکنم، هم می‌نویسم pip install streamlit و همچنین ریکوست هم نیاز دارم. ریکوست هم میزنم. خب باید صبر کنم دانلود بشه. آها استریملیت رو که من داشتم گفته خب داشتی دیگه نیازی نیست. ریکوست رو ایراد گرفته گفته اشتباه نوشتی اسمش رو. من ببینم مشکل از کجاست. بله این ریکوست، این یه اسی کم گذاشتم که الان درست میشه. خب مجدد بزنیم pip install requests. خب میذارم تا حالا چون اینم نصب شده بوده دیگه برای من نصب نمیشه. بعد بریم. خب من میخوام یک تایتلی رو بدم، یه صفحه خالیه میخوام تایتل بهش بدم، میگم st.title AI programmer. شما هر چیز خواستید به عنوان تایتل میتونید به صفحتون بدید. برای اینکه ران بشه میذارم streamlit run app.py این رو بهش میدم. خب توی لوکال هاستم بله AI programmer هم تایتلی که اینجا نوشتم رو آورده. یه IMP رو میخوام تعریف کنم به عنوان متن ورودی کاربر، می‌نویسم st.chat input. این متنی هست که کاربر به عنوان پرامپت ورودی به ما میده. من این رو می‌ریزم توی متغیر INP، یعنی یک استرینگی با این عنوان ساختم. من اینجا بهش میگم enter your prompt، به کاربر دارم این رو نشون میدم متن خالی. بعد میگم if IMP اگر این محتوا داشت حالا بیا این کارو برای من انجام بده. دیتا رو میخوام بهش بدم، دیتا محتوایی هست که به عنوان پرامپت میخوام بدم به اون هاستی که دارم. برای همین اولاموران رو میزنم تا برم توی این بخش. این سایت رو باز کنید. خب بیاین پایین اینجا نوشته چت ویت ا مدل، یه ترکیبی نوشته با جیسون. این رو کپیش کنید. ما مثل این داریم ریکوست میزنیم در واقع به جایی که مدل ما قرار داره. این رو پیستش کردم. فقط اینجا لاما تیری رو به عنوان اسم مدلتون عوض کنید. اسم مدل ما جماع تیری بود دیگه، جماع تیری 1 بیلیون. این رو پیست کردم و به خب مسیج هم که فرمتش درسته. من میگم ویت st.spinner رو بهش میدم. این برای اینه که
یه مدت زمانی که تو پاسخ آماده بشه طول میکشه طبیعتا. این رو میخوام به مخاطب بگم باید صبر کنی تا این جواب در لود بشه. میگم دوستان waiting for requests. ریسپانسی برای من میخوام بسازم که تو این ریسپانس قراره چه اتفاقی بیفته. ریکوست بزنم با پست به همین آدرس URLی که اینجا توی علما بهمون داده برای دسترسی به مدل. این رو کپی میکنم اینجا توی آکولاد پیست میکنم توی دابل کوتیشن ببخشید. بعد حالا دیتا رو هم دارم بهش میدم تو این پستی که دارم میزنم به اونجا دیتا رو هم دارم بهش میدم. is.write. حالا پاسخش رو ریسپانس رو تو تکست تبدیل کن. حالا این رو بهم بده ببینم خب چه پاسخی داره بهم میده. آیا درست کار میکنه یا نه. های رو اگر بزنم و اینتر کنم پاسخش رو ببینیم. آها یه همچی پاسخ بهمون داده. ببینید پاسخ ما اون چیزی که ما دنبالشیم داخل کانتنت نوشته اوکی let's break فلان. این تا الی آخر ما پس باید این رو بگیریم کامل. خب چند خط کد من این رو برای که وقتی ویدیو گرفته نشه اینا رو آوردم بررسیش کردم. بعد اینجا یه جیسونی هم باید اضافه کنم. البته این رو آوردم یعنی میگم خب لاین رو برو بررسی کن توی پاسخهایی که داریم میگیریم از مدل. بعد ایف لاین اگر لاین موجود بود حالا بیا یه جیسونی از اون لاین در بیار بیز توی آبجکت قسمت مسیجش توی کانتنتش محتویاتش رو در بیار و بده به من. اینا توی ریزالت هی اضافه میشه تا پاسخ کامل در بیاد. بعد حالا توی st.write می‌نویسم ریزالت. خب بریم پاسخش رو حالا ببینیم. این کد رو در اختیارتون قرار میدم و نگران قضیه نباشید. خب اینجا یه پیام مثالی فرستادم ببینم چه پاسخی بهم میده. آها پاسخ داده اما این جواب سوالی داده که گفتم why sky is blue. پاسخ این سوال رو داره. پس باید اینجا کانتنت رو اصلاح بکنم. این بر اساس اون متن اونجا پاسخ داد نه اون متنی که من تایپش کردم. بنابراین رو عوض میکنم. خب برای که فارسی هم جواب بده من باید پرامپت فارسی بهش بدم جواب این سوال رو بده. بعد خب اینجا یه متغیر IMP رو میخوام بهش اضافه میکنم که بگم جواب این سوال رو بده. در واقع این عنوان ورودیت باشه. یه آکولاد باز و بسته میخواد. IMP رو داخلش میذارم. یه F هم اینجا نه اینجا اشتباهه. با یه F هم باید اینجا باشه تا این متغیره رو بشناسم. خب حالا مجدد یک پیام بهش بدم. سلام رو زدم. خروجیش رو ببینیم. بله سلام. خب حالا یه سوال بهتری بپرسم. هوش مصنوعی چیست؟ بله کامل توضیح داده. فرمتش هم نسبتا خوبه فقط باید راستچین بشه. حالا این رو به مرور درست میکنیم. دوستان پروژه رو تکمیل ترش کردم. سابقه چت هم اینجا میتونه ذخیره داشته باشه و هر چقدر خواستید باش چت بکنید. حالا پروژه تکمیل تر شده رو من میذارم توی گیت هاب خودم. بیاید اینجا روی این لینک کلیک کنید. بعد توی صفحه‌ای که باز میشه گیت هاب منه. اولاما چت بات رو کلیک کنید. بعد اینجا app.py رو بزنید. اینجا کل پروژه رو کداشو گذاشتم. میتونید فقط راحت رام بگیرید. هیچ مشکلی هم نخواهید داشت. تلگرام هم راه اندازی کردم. میتونید اینجا دسترسی داشته باشید به لینکش و اینجا بازش کنید. موفق باشید دوستان.